خودم با بابام رو راست حرف میزنم. مگه دیوونه شدی؟ من دیوونه نیستم نیوشا. من دیوونه بودم که این همه مدت داشتم وقتم رو هدر میدادم. باید از همون اول خودم با بابام حرف میزدم. شایدم داری درست میگی. اگه از همون اول حرفتو میزدی قضیه تا اینجا کش نمی اومد. همون اول تموم میشد. اون آدمی که همین الانم مشکل قلبی داره به نظر چقدر طول میکشه که قلبش وایسه؟ هوری، حداقل با یکی درست را بیا دختر. اولش که عمو بهت بد کرد، بعد رفتی سمت جمال، بعد جمال بد کرد اومدی سمت عمو. حالا مگه اومدی طرفش؟ حداقل ثابت قدم باش. برای چی شک داری آخه؟ واسه این که اگه بخوام سمت بابام باشم باید الان که عقد کردم یه عقد دیگه هم بکنم. فهمیدی؟ یه عقد دیگه چیه هوری؟ اگه فکر میکنی کاغذی که تو و اون جمال بی همه چیز ترسو با هم امضا کردین عقد حساب میشه؟ بی خیالش شو. چون کسی که عقد کرده نباید همچین کاری با تو بکنه. فهمیدی؟ حالا که اون بزدل سر حرفش نمونده تو برای چی له له میزنی؟ من له له نمیزنم. از عذاب خدا میترسم. این وضعیتی که داره منو سمت گناه میکشه. من دارم از اون میترسم. ناراحت نشی یا هوری، ولی نافرمانی از پدر و مادر بزرگترین گناهه. وقتی از اون گناه نترسیدی پس از این یکی هم نترس. چی داری میگی نیوشا؟ بله، برای اینکه دیگه از این تصمیمای احمقانت خسته شدم. اگه خسته شدی پس اینجا چی کار میکنی؟ ها؟ برو از اینجا، برو خونت.